اگر بدونی که این شیرینی خوشمزه مجلسی چقدر راحت و با چه مواد کمی آماده میشه عاشقش میشی. به نظر من میتونه یه رقیب خوب باشه واسه باقلوا. سلام به خوشمزه پزای کانال، با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. بریم که با هم این شیرینی فوق‌العاده ترد و خوشمزه رو آماده کنیم. 150 گرم آرد سفید الک شده رو میریزم داخل ظرف. 30 گرم کره نرم و آب شده رو میریزم روی آردها به همراه نوک قاشق چایخوری نمک و نوک قاشق چایخوری وانیل. 60 گرم آب سرد رو هم اضافه میکنم و بعد همه مواد رو ورز میدم تا جایی که خمیرم کاملا جمع بشه. دوستای خوبم، اگر زیرنویس ویدیوها مانع دیدن ویدیو میشه، پیشنهاد میکنم که از بالا سمت چپ گزینه CC رو غیر فعال کنید تا زیرنویس ها برای شما غیر فعال بشه و به راحتی بتونید این ویدیو رو ببینید. وقتی خمیر خودش رو جمع کرد و به این مرحله رسید، 5 دقیقه بهش استراحت میدیم. بعد از 5 دقیقه من مجدد خمیر رو ورز میدم. خمیر رو در اوایلی که میخواید ورز بدید کامل متوجه میشید که خمیرتون سفت هست، ولی بعد از اینکه 4-5 دقیقه خمیر رو ورز دادید کاملا لطافت اون رو زیر دست احساس میکنید. بعد از اون باید روی خمیر رو بندازیم و 20 دقیقه دیگه بهش استراحت بدیم. اگر دوست داشتید که این شیرینی رو با شهد آماده کنید، بهتره که توی این فاصله شهدتون رو آماده کنید. من داخل کپشن مقدار مواد شهد و طریقه پختش رو براتون می نویسم. اگر دوست داشتید که ویدیوی اون رو ببینید، پیشنهاد می کنم که این لینکی که این بالا در اختیار شما قرار دادم رو ببینید که طریقه آماده کردن شهد رو آموزش دادم. بعد از 20 دقیقه من خمیر رو روی یه سطح کار خیلی نازک باز میکنم. این خمیر الان کاملا لطیفه و خیلی خوب به حالت کشسانی داره. ممنون میشم اگر آموزش‌های ما رو دوست دارید کانال رو سابسکرایب کنید، زنگوله پیج رو هم روشن کنید تا هر زمان ویدئوی جدید آپلود شد به شما اطلاع بده. بعد از اینکه خمیر رو کاملا باز کردم، سر و ته خمیر رو با کاتر میبرم تا خمیرهای اضافه رو بگیرم و حتما روی خمیرهایی که داخل ظرفتون هست یه پارچه پهن کنید تا خمیرتون خشک نشه. ببینید نازکی خمیر باید به این حد باشه، خیلی نازک. این شیرینی رو هر چقدر که بتونید نازکتر بگیرید، بافت شیرینیتون خیلی تردتر و بهتر میشه. بعد از اینکه خمیر رو کامل پهن کردیم، روی اون رو نشاسته ذرت میریزیم. ببینید نشاسته ذرت با آرد ذرت که زرد رنگ هست فرق میکنه. نشاسته ذرت سفید رنگه و خیلی حالت پودری و لطیفی داره. من سطح خمیرم رو کاملا با نشاسته ذرت پر میکنم و از یک طرف شروع میکنم به لول کردن این خمیر. اگر این سبک شیرینی ها رو دوست دارید، پیشنهاد میکنم که حتما باقلوای باد بزنی رو هم درست کنید. یه شیرینی راحت، فوری و فوق‌العاده خوشمزه است که مطمئنم اگر امتحانش کنید عاشق این شیرینی میشید. بعد از رول کردن در آخر اون لبه انتهایی کار رو با آب یه مقدار خیس میکنیم و بعد کامل این خمیر رو میبندیمش. من به تکه های مساوی خمیرم رو تقسیم میکنم و با یه چاقوی خیلی تیز باید این خمیر رو ببریم. داخل قابلمه روغن سرخ کردنی میریزیم و میذاریم روی حرارت ملایم. باید حرارت روغنتون به صورت یک دست باشه. اگر روغن رو زیرش رو کم و زیاد کنید، جذب روغن این شیرینی زیاد میشه. پس روی حرارت ملایم قرار میدیم و اجازه میدیم تا با حرارت ملایم روغنمون کاملا داغ بشه. توی این مرحله من شیرینی رو بعد از اینکه رول کردم با یک وردنه و با یک فشار ملایم این خمیر رو به این صورت که میبینید باز میکنم. به هیچ عنوان فشار خیلی زیادی نباید وارد کنید. ببینید خیلی آهسته باید خمیر رو وردنه بکشید
تا یه مقدار این خمیر پهن بشه. روی مابقی خمیرها رو حتما باید یه پارچه پهن کنید موقع سرخ کردن تا اینکه این شیرینی هاتون خشک نشه. حالا قلقی که این شیرینی داره اینه که بعد از اینکه خمیر رو داخل روغن انداختید، یه زیر و رو که کردید شیرینی رو، بعد با یه چنگال باید وسط شیرینی که حالت مرکز شیرینی داره رو بگیرید و بعد به صورت چپ و راست این شیرینی رو داخل روغن سرخ کنید. ببینید با حرکت‌های آهسته‌ای که به شیرینی میدم سعی میکنم که لایه‌های این شیرینی از همدیگه باز بشن. این شیرینی فوق‌العاده راحت و شهددار رو شما میتونید برای ماه رمضان هم آماده کنید که یک گزینه خیلی خوبیه برای سفره‌های ماه رمضانتون. بعد از اینکه شیرینی کاملا سرخ شد، روی اون رو با شهد پر میکنیم و یه مقدار هم با پودر پسته تزیینش میکنیم. اگر دوست داشتید میتونید بدون شهد این شیرینی رو آماده کنید و با کمی پودر قند و پودر پسته فقط تزیینش کنید. از اینکه تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید بی‌نهایت سپاسگزارم. ویدیوهای جذابتر دیگه هم داخل کانال داریم که میتونید ببینید و استفاده کنید. تا یک آموزش دیگه با همه شما عزیزان خداحافظی میکنم. خدا نگهدارتون.